فقط از زندگیم بره بیرون. کافیه تا آخر عمرم قیافه این حسشو نبینم. امروز به این نتیجه رسیدم که احمد آدم خیلی بدیه. اون به این راحتی‌ها به خیالت نمیشه. همینجوری همش اذیتت میکنه. باید یه جوری این ماجرا تموم بشه. مریم خاله کاملا درست میگه. تصمیمیه که گرفتی باید پاشم وایسی. اون خیلی آدم لجبازیه. اگه میگه که طلاق نمیده یعنی طلاق نمیده، مطمئنم. یه راه حل دیگه هم داره. چی؟ باید پرونده طلاق باز کنیم.